استفاده از آپ امپ به عنوان تقویت کننده یونیتی گین. با درود خدمت شما همراهان CWS الکترونیک. جلسه دیگه از آموزش الکترونیک از پایه رو داریم و تو این جلسه همونطور که گفتم میخوام به مبحث مربوط به استفاده از آپ امپ به عنوان تقویت کننده یونیتی گین بپردازم. پس با من همراه باشید. تقویت کننده یونیتی گین یا بهره واحد یک مدار تقویت کننده است که تقویت نمیشه به اصطلاح. مثلا بخوایم راحت تر بگیم بهرهش یک هستش. ولتاژ خروجی تو تقویت کننده یونیتی گین برابر با ولتاژ ورودی هستش و برای همین هم اون بهره که به دست میاد، اگه خاطرتون باشه تو جلسات قبل وقتی که ما بهره مدار حلقه بسته یا باز رو به دست می آوردیم، از تقسیم مثلا ولتاژ خروجی به ورودی یا مقاومت‌هایی که استفاده کردیم به دست می اومد. ولی در این حالت اون بهره ولتاژی که برای ما به دست میاد عدد یک هستش که یعنی انگار ورودی و خروجی با هم برابره. شاید هم فکر کنید که خب این به چه دردی میخوره وقتی قرار نیستش که برای ما هیچ تقویت کنندگی رو ایجاد بکنه و کاربردی هم نداره. اما میتونیم بگیم که توی بعضی از مدارهامون هم مثلا ما میایم از یک سیم ساده استفاده میکنیم که بیاد اون فرض کنید ورودی و خروجی رو برای ما یک اندازه بکنه، یعنی هیچ تقویت کنندگی ایجاد نکنه. بنابراین یونیتی گین میتونیم بگیم که شاید در حکم اون سیم رو داشته باشه. اما مطمئنم تقویت کننده یونیتی گین یک مزیت مهم داره. چه مزیتی داره؟ اینکه هیچ جریانی از منبع ورودی نمیاد بگیره، که اگر خاطرتون باشه این یکی از اون قوانین طلایی آپ امپ ایدئال بود که نمیاد از ورودی ما جریان کشی بکنه. بنابراین سمت ورودی مدار رو به طور کامل میاد از سمت خروجی جدا میکنه. آپ امپ ها رو ما علاوه بر استفاده های دیگه که به عنوان تقویت کننده داریم، به عنوان تقویت کننده های یونیتی گین برای جداسازی قسمت های مختلف یک مدار هم میتونیم ازشون استفاده بکنیم. تقویت کننده یونیتی گین دو نوع هستن. یکیشون دنبال کننده ولتاژ هستش و اون یکی اینورتر یا وارونگر یا مبدل ولتاژه. دنبال کننده ولتاژ یا ولتج فالوور مداریه که توی اون خروجی دقیقاً همون ولتاژ ورودی هستش. و در مورد اینورتر مداری هستش که توی اون خروجی همون سطح ولتاژ ورودی رو داره اما با قطبیت مخالف. خب اگه دقت بکنیم با استفاده از این ما میتونیم یه سری مدار رو مثلا به تنهایی بیاریم به دست بیاریم که از یک سری فالوورها یا دنبال کننده ها و اینورترها اومده ساخته شده. اگه خاطرتون باشه فرمولی که ما برای تقویت کننده معکوس و غیر معکوس می اومدیم استفاده می کردیم تو مدل حلقه بسته، می اومدیم اون مقدار مقاومت ها رو طبق فرمول بر هم تقسیم می کردیم، فرمول هاش رو که در اینجا ملاحظه می کنیم. بنابراین تنها کاری که اینجا ما باید انجام بدیم اینه که بیایم مقادیر مقاومت رو طوری انتخاب کنیم که خروجی رو برای ما یک نشون بده. حالا در ادامه ما در مورد نحوه ایجاد یونیتی فالوورز و یونیتی اینورترز یا اگه بخوایم اونا رو یک پارچه بکنیم بیشتر توضیح میدیم. پس بریم که در مورد اینها بیشتر بدونیم. در مورد پیکربندی یونیتی فالوورز میتونیم بگیم که یک یونیتی گین فالوور به سادگی یک تقویت کننده غیر معکوس با بهره یک هستش. البته این نکته هم به یاد داشته باشین که فرمول محاسبه یک مدار تقویت کننده غیر معکوس به چه صورتی بود که براتون گذاشتم و اینجا هم تو گوشه تصویر شما ملاحظه میکنید. حالا برای ایجاد یک یونیتی گین فالوور ما فقط میایم اینجا R2 رو حذف میکنیم و خروجی رو مستقیما میایم به سمت ورودی معکوس متصل میکنیم که شکلش به این صورت هستش.
خب این شکل رو نگاه بکنیم. ما گفتیم که R2 رو میایم حذف میکنیم، خب ولی در اینجا من هیچ R1 رو هم نمیبینم. به نظرتون چرا؟ فقط کافی که دوباره به این فرمول برگردیم. ما گفتیم R2 رو حذف میکنیم، یعنی چی؟ یعنی صفرش میکنیم. طبق قوانین ریاضی خب وقتی صورت یک از صفر باشه دیگه خب اون کسر به صورت کلی صفر هستش و حذف میشه. بنابراین نیازی نیستش که در این حالت من حتی مقاومت R1 رو هم بخوام داخل بکنم و توی این مدار قرار بدم. بنابراین R1 هم معمولا حذف میشه و ورودی هم به زمین وصل نمیشه. همونطوری که اینجا مشاهده میکنیم نسبت به اون مدارایی که ما قبلا بستیم یه مقدار تفاوت داره، ولی این حالت کلی هستش که ما برای یونیتی گین فالوور داریم استفاده میکنیم. پس این پیکربندی کلی هستش که ما برای یونیتی گین فالوور یا بهره واحد دنبال کننده داریم استفاده میکنیم که بعداً بخوایم از این مدل تو مدارهای دیگه استفاده بکنیم. پس این یک به اصطلاح خودش یک بخش مستقل هستش. حالا بریم که در مورد پیکربندی یونیتی گین اینورتر صحبت بکنیم. خب فرمول محاسبه بهره برای تقویت کننده معکوس در حالت حلقه بسته به این صورت بودش که در تصویر هم مشاهده میکنیم. خب حالا طبق همین فرمول ساده ما گفتیم که باید طوری ما مقاومت ها رو انتخاب بکنیم که خروجی ما 1 باشه. در حالت قبل ما اون کسر مربوط به R1 R2 رو خب کلا حذف کردیم و خب چون به اضافه 1 میشد اون فرمول دیگه اون 1 خودش بود و بهره ما همون 1 بود. در اینجا همونطور که میبینیم ما دیگه مثل قبل نمیتونیم این مقادیر مقاومت ها رو حذف بکنیم. پس ما نیاز داریم که مقاومت رو طوری قرار بدیم که بیاد حاصل این کسر برای ما 1 بشه. پس یعنی من نیاز دارم حتما توی مدارم از این دوتا مقاومت استفاده بکنم و مداری که برای حالت یونیتی گین اینورتر دارم استفاده میکنم به این صورت هستش که اینجا الان براتون رسم میکنم. خب این مدار کلی هستش. در این حالت تنها کاری که باید انجام بدیم اینه که ما بیایم یک مقدار یکسانی رو برای R1 و R2 استفاده بکنیم تا بهره تقویت کننده برابر با 1 بشه که در اینجا من مقاومت 1 کیلو اوم رو برای هر دو مورد میام در نظر میگیرم و بر اساس این من میتونم یک مدار اینورتر بهره واحد یا یونیتی گین اینورتر رو داشته باشم با استفاده از مقاومت 1 کیلو اوم. پس این هم در اینجا یک بخشی از مداره که ما میتونیم حالا توی مدارهای خودمون این فالوور و اینورتر رو طوری کنار هم بچینیم که توی یک بخشی از مدار مثلا ما نیاز داشته باشیم که از این قسمت استفاده کنیم و توی بخش دیگه نیاز داشته باشیم که از حالت فالوور استفاده بکنیم. فقط خواستم در اینجا صورت کلی رو بگم که بعداً با هم وارد بخش‌های مختلف بشیم و از اینها هم استفاده بکنیم و ببینیم که نتیجه چه خواهد بود. ممنون از اینکه تا اینجا همراه من بودید دوستان عزیز. این آخرین ویدیو در سال 1402 از مجموعه آموزش الکترونیک از پایه هستش و سال جدید سال 1403 رو پیشاپیش خدمتتون تبریک عرض میکنم. تا سال جدید و ویدیوی جدید شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که سال جدید رو خیلی خوب شروع بکنید. به امید دیدار.